این دختر و شوهر شما میخواست جونشو بگیره. حتی تو اون تصادف رانندتونم جونش از دست داد. و من احمق ظلم شما و پسرتون رو واسه این تحمل میکردم، چون من دختر یه آدم نجیبم. تو چی داری میگی آخه؟ این چه حرفیه میزنی؟ کی گفته که نواب خان خواسته تو رو بکشه ها؟ با گوشای خودم شنیدم. اون آدم گیر افتاده. من میدونم اونم به زودی میکشن، اما من دیگه واقعیت رو میدونم. ببین هر اتفاقی افتاده مربوط به گذشته بوده، فراموشش کن. دیگه شرایط عوض شده. ببین من همه تلاشمو میکنم تو این خونه همه قبولت کنن. فقط به من یه لطفی بکن. این حرفا رو به پسرم نگو لطفاً. به به، باید به خودخواهیتون آفرین گفت.